به نام خدا عرض ادب و احترام دارم خدمت همراهان عزیزم در چنل بازار جهانی. امیدوارم حالتون عالی باشه. با معاملات روز 15 اکتبر در خدمتتون هستم. بریم ببینیم که پوزیشن ها به چه شکل بود و به چه شکل بازار حرکت کرد و معاملات ها رو هم شناسایی بکنیم. من صدای سیستم ببندم. خب یه نکته ابتدایی کار بگم، یک سری کتاب هست مربوط به بحث پرایس اکشن. دوستانی که علاقه دارن و دوست دارن که مطالعه انجام بدن، فکر میکنم حدود 1500 صفحه میشه و همه موارد پرایس اکشن داخلش گنجونده شده. کسایی که حالا علاقه دارن مطالعه بکنن حتما پیام بدن تا من عکس کتابا رو براشون بفرستم. همه کتاب فروشی ها هم فکر میکنم داشته باشن. اگر دوست داشتید تهیه بکنید و مطالعه کنید. یکم حجمش بالاست، حدود 1500 صفحه میشه، ولی مطالب کامل و جامع هست. اگر دوست داشتید حتما پیام بدید تا عکساشو براتون، عکس و اسم و همه مواردشو براتون ارسال بکنم. اما بریم سراغ بازار ببینیم که وضعیت به چه شکل. یک بازار پر حرکت رو نسبتا داشتیم. دو لگ نزولی رو به وضوح توی بازار دیدیم و حرکت خوبی داشت خوشبختانه. ببینید الگوهایی که روز گذشته تکرار شد دقیقاً امروز هم داره تکرار میشه، فقط جاهاش متفاوته، اندازش متفاوته، ولی چیزی که توی بازار میبینیم تقریباً هر روز تکرار میشه. پس اگر مفاهیم رو یاد بگیرید میتونید قشنگ توی بازار کارتون رو انجام بدید. اما ابتدای کار وقتی بازار بازگشایی شد، طی حدود از اینجا تا اینجا اگر بگیم طی حدود 10 کندل یک مقدار کمتر یک رنج فشردار، یک تایت تریدینگ رنج رو داشتیم و یک وج کف هم شکل. ببینید من همیشه وج هایی که موفق بوده رو بهتون نشون دادم، اما یک وج شکست خورده هم اینجا داریم. ببینید پوش اول اینجا میشه، میریم بالا، پوش دوم و اینجا پوش سوم. یک وج شکل میگیره و نوشتم اینجا وج شکست خورده. کندل سعودی رو ببینید. ما کندل بعدمون باید بره بالای این کندل سعودی تا وجمون تایید بشه، اما این اتفاق نیفتاد و میبینید بعد از اینکه کندل سعودی زده شد، کندل نزولی ثبت شد و استارت یک اسپاک رو داشتیم توی بازار. خب اگر آموزش ها رو به صورت تئوری یاد میگرفتید میگفتید، من دیروز بهتون گفتم زمانی که وج شکست نمیشه تا حدود 5 کندل دوباره برمیگردیم داخل وج، ولی این اتفاق نیفتاده. چرا؟ چون این وج نبوده، این کندل بالای کندل قبلی نرفته که وج متعید بشه، پس شکست درست بوده و باید توی جهت بازار وارد بازار بشیم، استقامون بالای این سطح یا بالای این سطح قرار بگیره و از اسپاک استفاده رو ببریم. اما به هر حال بازار کاهشش رو پیدا کرده طی 3 کندل قدرتمند نزولی که شادوهای پایینی و طی کندل های آخری داشتیم که یک پاراپولیک وج رو به ما نشون میده. پوش اول حرکت رو به بالا، پوش دوم یک مقدار حرکت رو به بالا و پوش سوم یک پارابولیک وج رو به ما نشون میده و اینجا هم تایید میشه، بالای کندل سعودیمون میره و بازار وارد یک ناحیه تریدینگ رنج میشه. و دقت کنید زمانی که وج عمل میکنه حتما بازار نباید برگرده و جهتش عوض بشه. میتونه اگر توی یک روند قدرتمند باشه میتونه بعد از وج وارد یک ناحیه تریدینگ رنج بشه و حرکت های درجا رو داشته باشه مثل ناحیه که اینجا داریم میبینیم. اما باز هم یک میجر موو اسپایک رو مثل روز گذشته اینجا هم داشتیم. طی کندل هایی که کاهش داشتیم اگر 2 برابر بکنیم دقیقاً این نقطه رو به ما نشون میده و بازار هم تا حوالی همین نقطه کاهش پیدا کرده، یک کف دو قلو ساخته و رفته رو به بالا و در اصل یک رنج رو آخر بازار برای ما ساخته. آخر کار بهش میرسیم و بهتون توضیحات رو میدم. خب اینجا بازار ناحیه تریدینگ رنج رو ساخته، سریعا نباید وارد پوزیشن معکوس بشیم. گفتم احتمال داره که وج ما وقتی تایید میشه وارد ناحیه رنج بشیم و به قدرت این اسپاک توجه بکنید. به راحتی بازار سعودی نمیشه. بازار رو به بالا حرکت میکنه، یک کندل سیگنال نزولی زده میشه. زیر این کندل سیگنال میتونید با پوزیشن سل استاپ وارد بشید، استاپتون بالای این ناحیه باشه. دوباره بازار میره رو به بالا، اما این کندل ها برای گرفتن پوزیشن بای قدرتمند نیست و هنوز حتی به مووینگ اوریج هم نرسیدیم. برای بحث اسکلپ میتونید استفاده بکنید، ولی پیشنهاد میکنم اگر مبتدی هستید اصلا سمت پوزیشن های خلاف جهت بازار نرید و پوزیشن های توی جهت بازار رو بهتر بگیرید. خب اینجا رو ببینید، ما روی این اسپایک
نزولیمون یه پولبک 50% رو می‌بینیم. پولبک 50% یعنی به همین اندازه‌ای که کاهش پیدا کرده نصفش رو برمیگرده دوباره بالا. ببینید چه واکنش دقیقی هم نشون میده. اینجا میتونید به صورت سل لیمیت وارد پوزیشن بشید بدون کندل تایید و استاپتون رو بالای اینجا بگیرید. یک پوزیشن 1 به 1 رو تا این کف به ما میده به راحتی. روی نقطه ورود دوم میتونه نقطه ورود امتری باشه، اما اگر کندل تاییدی رو میخواید داشته باشید حتما میتونید با این کندل نزولی که یک اینساید بار هم هست وارد پوزیشن سل استاپ بشید. زیر کندل نزولی وارد سل استاپ بشید. کندل بعدی هم نکته خاصی نداره، اما دوباره 4 کندل نزولی پشت سر هم رو میبینیم که میتونیم روی همه کندل ها پوزیشن سل استاپ رو بگیریم تا کف ناحیه رنج. اما اینجا ببینید یک نقطه سیو سود رو به من نشون میده. کندل سودی قدرتمند، کف دوقلو و آلارم برگشت بازار این به من نشون میده. هرچند هنوز 100% نشده ولی کندل کاملا قدرتمنده، روی کف بازار هم زده شده و احتمال کف دوقلو وجود داره. میشه وارد پوزیشن بای شد با استاپ این کف، ولی در ادامه ببینید چه اتفاقی میفته. یک وجه سقف اینجا شکل میگیره و باید اگر وارد بای هم شدیم زیر این کندل نزولی از پوزیشن بایمون خارج بشیم، نذاریم استاپ بیاد زده بشه. پس اینجا وارد پوزیشن سل استاپ میشیم، دوباره سلمون رو میگیریم با استاپ بالای همینجا. تا زمانی که این کف پرقدرت شکسته نشه استاپ باید همین بالا بمونه. بازار کاهش پیدا میکنه، این کف هم رو به پایین زده میشه ولی قدرتمند نبوده. دوباره برمیگردیم داخل و دقت بکنیم به مووینگ اوریج. کندل ها هیچ کدوم گپ مووینگ اوریج رو به ما نشون نمیدن و هیچ گپ مووینگ اوریجی داخل کندل های چارت نمیبینیم. تقریبا همه کندل ها زیر ناحیه مووینگ اوریج ثبت شدن و خط کانال رو هم میبینیم چقدر دقیق واکنش نشون داده و بازار کاهش پیدا کرده. پس طی این کندل های نزولی هم میتونیم وارد پوزیشن سل استاپ بشیم. من براتون مشخصش کردم با استاپ بالای این ناحیه. همچنان بازار یکم برمیگره رو به بالا ولی قدرتمند نیست. دوباره به مووینگ ما واکنش نشون میده و دوباره میتونید وارد پوزیشن های سل استاپ بشید. همه کندل ها رو مشخص کردم و از اینجا به بعد دیگه میتونیم استاپمون رو بالای این سقف بذاریم. زمانی که بازار کاهش پیدا میکنه بیشتر میتونیم دوباره از این سقف منتقلش بکنیم به این سقف و ادامه حرکت رو بگیریم. بازار تا این پایین حرکت میکنه و میبینیم دوباره زمانی که به آخر حرکت بازار میرسیم کندل های نزولی قدرتمند که همون گپ های خستگی هست رو داریم روی بازار مشاهده میکنیم. به میجر موومون هم میرسیم. یک وج هم به این شکلی که میبینیم داشتیم. وج با این کندل سودی و بالایی که میزنه تایید میشه. اینجا میتونیم یه سیو سودی رو انجام بدیم. دوباره بازار کاهش پیدا میکنه. اگر اینجا سیو سود نداشتیم این بالا میتونیم سیو سودمون رو انجام بدیم و دیگه بعد از اون آخر سشنه و بازار وارد یک ناحیه تریدینگ رنج میشه. اگر توجه کرده باشید میبینید بازار الگوهای یکسانی داره و به صورت تکرار شونده هست. شما فقط باید درک کنید مطالب رو و حفظ نکنید که این فلان چیزه اون فلان چیزه. باید عملی یاد بگیرید همه موارد رو، وگرنه الگوها هر روز تکرار میشه و هر روز همین موارد رو میتونیم ببینیم و ازش استفاده بکنیم. سوالی اگر داشتید توی کامنت ها حتما بنویسید. احتمالاً در چند ویدیو آینده دوباره آپدیت تحلیل بیت کوین رو هم داشته باشیم. تحلیل خاصی هم اگر دوست دارید انجام بشه توی کامنت ها حتما عنوان بکنید و گفتم دوستانی که علاقه دارن به اون کتاب توی تلگرام پیام بدن تا اسم و عکس کتاب براشون ارسال بشه. اگر دوست داشتن تهیه بکنن و مطالعه بکنن اون کتاب رو. مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو هم با من همراه بودید. تا روزهای آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.